أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون. آیا در ملکوت آسمان ها و زمین و آنچه الله آفریده است نمی نگرند؟ و آیا فکر نمی کنند شاید اجلشان نزدیک شده باشد؟ پس بعد از این قرآن به کدام سخن ایمان خواهند آورد؟ من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون. هر کس را که الله گمراه کند پس هدایت کننده ای برایش نیست و آنان را در سرکشی و طغیانشان سرگردان رها می کند.